پدر اون بچه‌ای که عوض شده زنگ میزنه به آذرخش و میگه با شوهرتون تماس گرفتم جواب ندادن. جریان رو براش تعریف میکنه و از آذرخش میخواد که بچه رو ببره بیمارستان که تست دی ان ای بدن. ولی آذرخش فکر میکنه که اون مرد مزاحمه و گوشی رو روش قطع میکنه. چیمن داره انگشترش رو نگاه میکنه و وقتی مادرش با بچه میره توی اتاقش اونو قایم میکنه و میذاره توی جیبش. فاده و باشاک پیش تونجای نهار میخورن و وقتی تونجای بهشون پیشنهاد میده که شب بمونن میگن نه، به خاطر جمره باید برگردیم. تونجای هم از اینکه رابطه خوبی دارن خیلی خوشحاله. سالگیم و اهالی وقتی میان خونه برای عبدالله خان تعریف میکنن که اونجا چیا دیدن و کجاها رفتن. سالگیم میگه این سفر از همه بیشتر به من ساخته و عروسم رو پیدا کردم. فردا شبم دعوتشون کردم بیان اینجا، همتون باید کمک کنین که خوب ازشون پذیرایی کنیم. نیلای میگه ولی امیر چیمن رو پسندیده و دوست داره. سالگیم میگه بذار دختره رو ببینه بعد بهت میگم که چی میشه. فتحی حسابی مشغول کار تو خونه عبدالله خان شده و نیلای کیفشو میندازه زمین که امتحانش کنه ببینه اونو بر میداره یا نه. فاتح و باشاک تو راه برگشت سر اینکه چه موزیکی بذارن با هم کلکلشون میشه و فرمون کج میشه و میپیچن میافتن توی یه تالاب. باده یه لباس قرمز پوشیده و برای عمر یه شام درست کرده و بهش میگه میدونم احساسمون یکی نیست ولی این هیجان رو برای من زیاد نبین. من از روز اول دوستت داشتم ولی نتونستم به زبون بیارم. عمر میگه فردا میریم عقد میکنیم و مراسم و اینا نمیگیریم، زود تموم بشه. وقتی آذرخش به عمر زنگ میزنه عمر به خاطر اینکه نمیدونه چی باید بهش بگه رد تماس میده. باده قند تو دلش آب میشه و پیش خودش میگه این دوران تو هم به اتمام رسیده آذرخش. عمر تو ذهنش پیش خودش میگه این قضیه رو چجوری به آذرخش توضیح بدم. آذرخش هم عصبانی میشه از عمر که چرا داره باهاش این کارو میکنه. فاتح و باشاک با کلکل و عصبانیت و جیغ و فریاد موفق میشن که خودشونو از تالاب بکشن بیرون. فتحی کیف پولو میاره میده به نیلای. بارون تندی میباره و از دور یک کامیون داره میاد و فاتح و باشاک جلوشون میگیرن و سوار میشن و مرد بهشون میگه الان تو این وضعیت نرین استانبول. من یه کلبه دارم، برین اونجا استراحت کنین و گرم بشین، فردا صبح زود برگردین. امیر به چیمن زنگ میزنه که ببینه قضیه رو به مادرش گفته یا نه. چیمن میگه تو خونه ما دوباره همه چیز به هم ریخته، بعدم بهش میگم. فاده و باشاک لباسایی که مرد براشون میذاره رو میپوشن و به قیافه های همدیگه میخندن. فاده هم از گوشی اون مرد به پدرش خبر داده. عبدالله خان وقتی سر شام این قضیه رو میگه همه ناراحت میشن و الیف و نیلای به باشاک حسادتشون میشه به خاطر این شب رمانتیکی که داره میگذرونه. وقتی فاتح و باشاک میرن بخوابن میبینن که یه تخت خیلی کوچیک هست و مجبور میشن کنار هم بخوابن و وقتی صدای خوک میاد باشاک فاتح رو بغل میکنه و صبح هم توی بغل همدیگه از خواب بیدار میشن. یوسف براشون یه ساک لباس میاره و فاتح میگه اول یه سری به اون مرد بزنیم، باید ازش تشکر کنیم. سالگیم سر صبحونه به امیر میگه امشب مهمون داریم، تو هم باید خونه باشی. خاله نریمانو که یادته، خواهر شیری من، اونا قراره بیان. بعد از رفتن امیر عبدالله خان میگه سالگیم خانم فکر نمی کنی که همه چیز برعکس بشه؟ سالگیم میگه نه، من پسرم رو میشناسم. عمر و باده از مراسم عقدشون برمیگردن و لطفاً کانال رو سابسکرایب و ویدیو رو برای دوستانتون بفرستین. باده کلی ذوق داره و بعد از رفتن عمر میگه باید به یه کسایی زنگ بزنم و مطلع بشن از ازدواجمون. به سالگیم خبر ازدواجشون رو میده و برای فردا شب دعوتشون میکنه که بیان خونهشون. بعدم پیش خودش میگه حالا صبر کن، اون روزی که از در خونت منو روندی و بد و بیراه بارم کردی رو یادم نرفته. الیف آرایش غلیظ کرده و سالگیم هم از این وضعیت ناراحته و قراره با نورسما برن به دیدن اصیل. اصیل به آبدین زنگ میزنه که من برات یه لوکیشن میفرستم، تو بیا بگو یه کاری باید انجام بدیم و منو از اونجا نجات بده و ببر. بعدم میره سر قرار با الیف و نورسما و از نورسما تشکر میکنه. نورسما میگه حالا که دیگه شما دوتایی میخواین بشینین با هم صحبتهای خصوصی بکنین، من الان بلند میشم و میرم.
الیف به اصیل میگه تو کی از من انقدر خوشت اومده بود؟ اصیل تو دلش هرس میخوره و گارسون رو صدا میکنه. آبدین میره مغازه سوتاب و گیر میده که این مرده کیه اینجاست. سوتاب میره فتحی رو بغل میکنه و میگه این دوست پسرمه. فتحی میگه نه داداش، به خدا اون آبجی منه. دعواشون میشه و به زور آبدین رو از مغازه بیرون میکنن. اصیل تو دلش هرس میخوره که چرا آبدین نیومد و وقتی نورسما میاد سر میزشون اصیل میگه به خاطر این خوبی که کردی میخوام دعوتت کنم به استدیویی که راه انداختم و با آذرخشم دارم کار میکنم. اونجا رو ببینی و به عنوان کارگردان هنری با ما همکاری کنی. نورسما میگه ممنونم از اینکه خیلی بهم افتخار دادی که باهات همکاری کنم. حتما میام. الیف وقتی که میبینه این دوتا دارن دوباره به هم نزدیک میشن میگه ما امروز وقت نداریم و یه روز دیگه ای میریم. اصیل میگه ایرادی نداره، تو برو خونه، نورسما خودش میاد. نورسما هم قبول میکنه و میگه الیفو میرسونم خونه و میام اونجا. باده به زور وارد خونه آذرخش میشه و سند ازدواجش رو میاره بالا و میگه من و عمر امروز ازدواج کردیم. دیگه نمیخوام تو دور و برش شوهرم باشی. دیگه سر هر بهونه‌ای بهش پیامای طولانی نده. زلماز خانم عصبانی میشه و میگه به بچه‌ای که توی شکمته رحم میکنم وگرنه زیر پام لهت میکردم. از خونه بیرونش میکنه و آذرخش یکم فشارش میفته و حالش بد میشه و میره توی اتاقش استراحت کنه. الیف میاد خونه و جریان رو برای مادرش تعریف میکنه. سالکی میگه تو به چیزایی بی خودی گیر نده. اون از خودت دور نکن. تو جوونی، اون نورسما رو میخواد چیکار کنه. برو آرایشتو پاک کن، یکم دیگه مهمونامون میان. آذرخش تمام عکسای خودش و عمر رو پاره میکنه و شروع میکنه به گریه کردن. نورسما میاد استودیو اصیل و بهش میگه خب اصیل، گفتی با الیف برات قرار ملاقات هماهنگ کنم، کردم. پیشنهاد کاریتم قبول کردم. درخواست دیگه ای داری؟ اصیل میگه نورسما بیا بریم با حاج آقایی که قراره برای ماه رمضون صحبت کنه آشنا بشی. اون حاج آقا الهامی از آب در میاد و وقتی اصیل میبینه که همدیگر رو میشناسن و آشنایی نزدیک داشتن به نورسما میگه میخوای تو این پروژه شرکت نکن. ولی نورسما میگه چرا همکاری نکنم؟ من کارگردان هنری این برنامه‌ام الان. فاده و باشاک میان خونه و باشاک یکم حال نداره و سالکین میگه شما برین استراحت کنین، من براتون دمنوش و قرص میارم. از بیمارستان دوباره به آذرخش زنگ میزنن و میگن شما باید بیاین بیمارستان و از بچه‌تون تست DNA بگیریم. خانواده هایی که مخالفت کردن با اظهاریه دادگاه میان بیمارستان. آذرخش میگه نه من عذر میخوام، فکر کردم که مزاحمن، حتما میام. سوداب نشسته مشروب میخوره و وقتی نیلای بهش زنگ میزنه و با هم صحبت میکنن و بهش تاکید میکنه که نری کاری انجام بدی که پاد به کلانتری باز بشه، به سرش میزنه که بلند شه بره سراغ آبدین. سالکیم ناراحته که چرا پسرش نیومده و نیلای از نورسما میپرسه قرار کاریتون چطور شد؟ الیفم میگه پیشنهاد اصیل رو قبول کردی؟ عبدالله خان میگه چه پیشنهادی؟ نورسما یکم راجع به اون کار توضیح میده و از پدرش میخواد که بعداً راجع بهش صحبت کنن. فاتح برای باشاک گوشی جدید خریده و باشاک ازش میپرسه تو داری به من عادت میکنی؟ فاتح میگه آره خب یه کمی بهت عادت کردم. نزدیکی که همدیگه رو ببوسن و سالکیم در رو باز میکنه و از دیدن این صحنه خجالت زده میشه و دعوتشون میکنه به پایین. سوداب با حالت مستی میره در خونه آسوده رو میزنه و آبدین رو صدا میکنه. آسوده به آبدین و اصیل میگه شماها بریم بالا، من میرم درستش میکنم. مهمونای سالکیم اومدن و هنوز امیر نرسیده و سالکیم میگه 80% ترافیک همه جا، به خاطر این نیومده. آسوده سوتاب رو به یه قهوه دعوت کرده و نشستن با هم گپ میزنن راجع به مردا و اصیل و آبدین هم گوش وایسادن. سوتاب و آسوده به عنوان دوتا زن خیلی خوب با هم کنار اومدن و میگن و میخندن. همه منتظر امیر هستن توی خونه عبدالله خان و زنگ در زده میشه. امیر و چیمن با هم وارد میشن. چیمن با لباس سفید. سالکین با بسم الله بسم الله از سر جاش بلند میشه. همه ناراحت میشن به جز فاتح و باشاک و نورسما. دوست سالکین میگه این چه فضاحتیه؟ سالکین میگه نه اشتباهی پیش اومده.
چیمن میگه یه اشتباهی وجود داشت ولی امروز ما اونو درستش کردیم سالکیم خانم. سالکیم داره پرپر میزنه و میگه امیر این چی داره میگه؟ چه اشتباهی؟ چی رو درست کردی؟ امیر سند ازدواج رو میاره بیرون و میگه مامان ما ازدواج کردیم. فاتح چشمک میزنه به امیر و مهمونای سالکیمم میذارن میرن. سالکیم بیهوش میشه. چیمن میگه از خوشحالی از حال رفت. تو این سریال ازدواج‌های نابهنگام و غافلگیری زیاد دیدیم. گاهی شما هم توی کامنت ها به سکانس‌های تکراری اشاره میکنین. امیدوارم که این تکرار تو سناریو هم رفع بشه. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.